من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. تو این ویدیو میخوام درباره کتواسیدوز که یکی از اورژانس‌های بیماری دیابت هست و همینطور در مورد اینکه کی از نوار آزمایش کتون استفاده بشه صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. کتواسیدوز که از اورژانس‌های دیابت و احتمال وقوع اون در افراد مبتلا به هر دو نوع دیابت 1 و 2 وجود داره. کتواسیدوز بیشتر در دیابتی‌های نوع 1 دیده میشه، ولی در بعضی شرایط خاص در نوع‌های 2 هم دیده میشه و اگه دیده میشه در دیابتی‌های نوع 2 زیاد هست، به خاطر تعداد بیشتر بیماران دیابتی نوع 2 هست، نه احتمال بالا در نوع 2. به دلیل خطرناک بودن کتواسیدوز دیابتی لازمه همه بیماران دیابتی، حتی دیابتی‌های نوع 2 با اصول پیشگیری از کتواسیدوز آشنا باشند و اونها رو دقیقاً رعایت کنند. یکی از مهمترین این اصول اندازه‌گیری کتون ادرار هست. آزمایش کتون ادرار با استفاده از نوارهای مخصوصی انجام میشه که از داروخانه‌ها قابل خریداری هست. بدین صورت که شما نوار رو وارد ظرف ادرار تازه خودتون میکنید و بعد از گذشت حدود 15 ثانیه و تغییر رنگ نوار از روی مقایسه اون با رنگ‌های استانداردی که در دیواره شیشه محتوی نوارها قرار دارن میتونید مقدار کتون ادرار خودتون رو به صورت تقریبی حدس بزنید که به صورت کم، متوسط و زیاد قابل ارزیابی هست. شما باید حتما یه بسته نوار آزمایش کتون ادرار رو که تاریخ انقضای اون نگذشته باشه همیشه در خانه و همینطور همراه خودتون در مسافرت داشته باشید تا بتونید در مواقع لزوم از اون استفاده کنید. همینطور به خاطر داشته باشید که این نوارها باید حداکثر ظرف 6 ماه بعد از باز کردن در شیشه مصرف بشه. در غیر این صورت بعد از این مدت حساسیت خودشون رو از دست میدن. بنابراین همیشه تاریخ باز کردن در شیشه رو روی اون بنویسید. خب حالا موارد استفاده نوارهای آزمایش کتون ادرار چی هست؟ اولین مورد قند خون‌های بالاتر از 250 تا 300 که با استفاده دستگاه‌های مخصوص اندازه‌گیری قند خون به دست اومده باشه. مورد بعدی وجود هر کدوم از علائم هشدار دهنده کتواسیدوز دیابت مثل احساس خستگی و تشنگی دائم، پوست خشک و برافروخته، حالت تهوع، استفراغ، درد شکم، تنفس غیر طبیعی به صورت سریع و عمیق شدن تنفس، استشمام بوی استون از دهان، کاهش سطح هوشیاری و در موارد شدید بیهوشی کامل و کما. مورد سوم وقتی که شما دچار بیماری کسالتی شدین، مثلا آنفولانزا گرفتین یا دچار کرونا یا هر بیماری حاد دیگه شدین. اولا باید قند رو تو این شرایط بیشتر چک کنید و نکته خیلی مهم که انسولین رو نباید قطع کنید. خیلی از بیمارا به حساب اینکه ضعیف شدن انسولینش رو تو این شرایط قطع میکنن که کار خیلی اشتباهی هست و خطر مرگ داره. و علاوه بر این که کتون خون رو چک میکنید باید مایعات بیشتری هم مصرف کنید. شما باید هر زمان که نتیجه آزمایش کتون ادرار متوسط یا زیاد نشون میده، حالا هر ساعت شبانه روز که هست، پزشک معالج خودتون رو در جریان بذارید و یا به مراکز درمانی مراجعه کنید و برای این مواقع همیشه تلفن تماس ضروری با پزشک خودتون رو به همراه داشته باشید تا دستورات لازم در این زمینه به شما داده بشه. این مسئله خصوصا در مورد بیماران دیابت نوع 1 ضرورت بیشتری داره. نکته مهم در اینجاست که اگر کتون موجود در ادرار در مراحل اولیه تشخیص داده نشه، مخصوصا هنگام کسالت و بیماری، اجسام کتون در خون تجمع پیدا میکنند و منجر به بروز عارضه خطرناک کتواسیدوز دیابتی میشن. اگر آزمایش کتون ادرار به موقع انجام بشه و به موقع هم به پزشک یا مراکز درمانی اطلاع داده بشه و اقدامات لازم انجام بشه که شامل افزایش انسولین دریافتی و دریافت مایعات کافی هست، موارد بستری بیماران دیابتی به علت کتواسیدوز به حداقل خواهد رسید. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و
دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.